ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. از گفتار پیشین شنوندگان یاد دارند که چون سهراب بزرگ شد و مادرش تهمینه اطمینان داد که چو رستم پدر باشد و من پسر، به گیتی نماند یکی تاجور. و همچنین به مادر گفت که برای پیروزی و دستبرد او را اسبی می باید. اسبان زیادی پیش سهراب آوردند، اما هیچ کدام تحمل آزمون سهراب را نداشت. سرانجام گردی به نزد سهراب یل آمد و گفت که کره‌ای دارد از نژاد رخش، و چون کره را آوردند قوی بود و شایسته و از آزمون سهراب گذشت. سهراب آن را نوازش کرد و بر خانه زین برنشست و گفت اکنون روز کاوس را تیره خواهم کرد. از هر سو سپاه انجمن شد و نیایش شاه سمنگان دستوری و یاوری داد که سهراب به سوی ایران زمین برود و باب با آفرین خویش را ببیند. در این هنگام افراسیاب خبر شد که سهراب کشتی به آب افکنده و هرچند از دهانش بوی شیر می آید با کاووس جویای رزم است. و افراسیاب با سپهبدان هومان و بارمان از 12,000 گردان دلیر لشکر آماده ساخت و سروران سپاه را آگاه کرد که زینهار نگذارند پدر پسر را داند، یعنی رستم سهراب را. چون هر دو روبرو آیند مگر رستم سال خورده از دست این شیرمرد کشته شود و ایران را به سهراب به چنگ آورند، پس کار سهراب را تمام کنند. وگر به دست پدر کشته شود دل نامور سخت خواهد سوخت. از آن سپس دو پهلوان را نزدیک سهراب فرستادند با هدیه و نامه که گر تخت ایران به دست آوری، زمانه برآساید از داوری. از آن مرز تا آن بسی راه نیست، سمنگان و ایران و توران یکیست. سهراب چون نامه را بخواند سوی مرز ایران سپه را براند و همه را آتش زد و به دیج سپید رسید که نگهبانش هجیر بود. هجیر چون سهراب را دید برآشفت و شمشیر کین برکشید. سهراب بخندید، هر دو نیزه بر نیزه انداختند. سهراب بر میان هجیر نیزه زد و از زین برگرفته بر زمین انداخت. در دیج سپید آگاه شدند که هجیر اسیر افتاد. از این حال دختری گردنکش و نامداری گژدهم که گردآفرید نام داشت آگاه شد و از کار هجیر ننگش آمد. گیسوانش را زیر زره نهان کرد. سوار بادپای از حصار به سان شیر بیرون آمد و رعدآسا
خروشی برآورد تا بداند یار جنگش کیست. سهراب چون او را بدید بخندید و لب به دندان گزید و دمان پیش گردآفرید آمد. گردآفرید کمان را زه کرد که از پیش تیرش مرغ را یارای گذر نبود و سهراب را تیرباران میکرد. سهراب را ننگ آمد، نیزه جانستان بر کمربند گردآفرید بزد تا زره بر تن او یک به یک بدرید و سهراب او را به کردار گوی از زین برگرفت، اما گردآفرید بر زین بپیچید و تیغ تیز از میان برکشیده نیزه سهراب را بدون نیم کرد. سهراب خروشان او را تنگ گرفت و کلاه از سرش برداشت. موی او از بند زره رها شد و سهراب دانست که او دختر است. گردآفرید به سهراب گفت که اکنون او روی و موی کشاده است، او نباید در دشت نبرد با دختر بر خویش ننگ آورد. بهتر آن است که نهانی بسازیم و دژ و گنج و دژبان تو راست، چنان که بخواهی مراد از توست. در باب شیرزن بودن گردآفرید آوردن این فقره کافی است که متفکر بزرگ روس چرنشوسکی فرموده است: بهار قوت و نیرومندی گردآفرید در شکوفایی است. در حالی که او کلاه خود بر سر دارد، از تمام لشکر تورانیان تنها سهراب با او میتواند به جنگ تن به تن بدراید. دستان او از دست هجیر کم نیروتر اگر هم باشند، دل او قوی، نگاهش جسورانه، حرکاتش چست و چالاکانه، ضربه هایش جانکاه و هدفگیرند. آخر او نخستین حامیان میهن پرست ایران است. حتی در آثار شکسپیر چنین شخصیت دلربا را پیدا کردن امکان ناپذیر است. دزدیمانه و خود جولیتا در حسن ملاحت به گردآفرید برابر شده نمیتواند. بعد از این فقره ادامه توصیف قهرمانی های شیرزن آریایی گردآفرید را بشنوید. گردآفرید اینان سمندش را سوی دژ کشید. سهراب با او می رفت. چون در حصار را کشادند، گردآفرید زود وارد شد، دروازه دژ را ببست. سپس گردآفرید بر باره دژ برآمد، سپه را نگریست و سهراب را دید بر پشت زین نشسته. گردآفرید بدو گفت که بازگردد، اما سهراب آن خوب چهره ستمگر را آگاه کرد که باره را پست می سازد و او را به دست می آورد. اما گردآفرید بخندید و گفت که ترکان ز ایران نیابند جفت و همانا که تو خود از ترکان نیستی، اگر رستم و شاهنشاه آگاه شوند، تو با تهمتن پایداری نتوانی کردن و از لشکرت یکی زنده نماند. آن اولاست که سوی توران راه بگیری. از این گفته ها سهراب را ننگ آمد و پیش خود اندیشید که امروز بیگاه شد، بهتر آن است که شبگیر شور نبرد انگیزد و از آن باره گرد برآرد. از این پس گژدهم به کاووس نامه نوشت و از شکوه و عظمت سهراب حکایت کرد. اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان: ساربان، گلنسا زمانی، بیرنگ کهدامنی، سحاب الدین، شمس الدین و کمینه. گرفتن سهراب دیج سپید را.
چو خورشید برزد سر از بورس کو، میانها ببستند توران گروه. سپهدار سهراب نیزه به دست، یکی باره تیز تک برنشست. بدان بود که گردان دژ را همه، بگیرد ببندد بسانی رمه. چو آهنگ دژ کرد کس را ندید، خروش چو شیر ژیان برکشید. بیامد دری دژ گشادند باز، ندیدند در دژ کسی سرفراز. به شب رفته بودند با گژدهم، سواران دژدار و گردان به هم. که زیر دژ اندر یکی راه بود، که دشمن از آن ره نه آگاه بود. چو سهراب و لشکر بری دژ رسید، به باره درون گژدهم را ندید. هر آن کس که بود اندر آن جایگاه، گنهگار بودند اگر بی گناه. به فرمان همه پیش اوی آمدند، به جان هر کسی چاره جوی آمدند. همه جست گرد آفرید و ندید، دلش مهر و پیوند او برگزید. به دل گفت از این پس دریغا دریغ، که شد ماهی تابنده در زیر میغ. مرا چشم زخم عجب رو نمود، که دهر آن چنان صیدی از من ربود. غریب آهوی آمدم در کمند، که از بند جست و مرا کرد بند. پری پیکری ناگهان رو نمود، دلم را ربود و غمم را فزود. به ناگاه پنهان شدم دلربا، شدم من به داغ غمش مبتلا. زهی چشم بندی که آن پرفسون، به تیغم نخست و مرا ریخت خون. مرا تلخ شد زندگی بی رخش، تنم شد اسیر شکر پاسخش. ندانم چی کرد آن فسونگر به من، که ناگه مرا بست راهی سخن. به آن رزم و آن روی و آن گفتگوی، نبینم دیگر دلبری همچو اوی. از آن گفتنش هرگه آرم به یاد، ز داغش شود سوز و دردم زیاد. مرا محنت بیکران رو نمود، که از یار دوری به من گشت سود. بزاری مرا خود بباید گریست، که دلدار خود را ندانم که کیست. همه گفت و می سوخت از غم بسی، نمی خواست رازش بداند کسی. ولی عشق پنهان نماند که راز، به مردم نماید همه اشک باز. چون آمد به نزدیک خسرو رسید، غمی شد دلش کان سخنها شنید. گرانمایگان را ز لشکر بخواند، وز این داستان چند گونه براند. نشستند با شاه ایران به هم، بزرگان لشکر همه بیش و کم. چو طوس و چو گودرز کشواد و گیو، چو گرگین و بهرام و فرهاد نیو.
سپهدار نامه بر ایشان بخواند، کم و بیش آن پهلوان را براند. چنین گفت با پهلوانان براز، که این کار گردد به ما بردراز. بدین سان که گژدهم گوید همه، از اندیشه دل را بشوید همه. چی سازیم و درمان این درد چیست؟ به ایران هم آورد این مرد کیست؟ بران برنهادند یک سر که گیو، به زابل شود نزد سالار نیو. بر رستم رساند از این آگهی، که با بیم شد تخت شاهنشهی. مرو را بخواند بدین رزمگاه، که اوی است ایرانیان را پناه. نشست آنگه رایزن با دبیر، که کاری گزاینده بود ناگزیر. نامه کاووس به رستم و خواندن او از زابلستان. یکی نامه فرمود پس شهریار، نبشتن بر رستم نامدار. نخست آفرین کرد بر پهلوان، که بیدار دل باش و روشن روان. بدان کز ره ترک زیما سری، یکی تاختن کرد با لشکری. به دژ در نشسته است خود با سپاه، بران مردم دژ گرفته است راه. یکی پهلوان است گرد و دلیر، به تن ژنده پیل و به دل نره شیر. از ایران ندارد کسی تاب اوی، مگر تو که تیره کنی آب اوی. چنین دان که اندر جهان جز تو کس، نباشد به هر کار فریاد رس. دل و پشت گردان ایران تویی، به چنگال و نیروی شیران تویی. ستاننده شهر مازندران، گشاینده بند هاماوران. ز گرز تو خورشید گریان شود، ز تیغ تو بهرام بریان شود. چو گرد پی رخش تو نیل نیست، هم آورد تو در جهان پیل نیست. کمند تو بر شیر بند افکند، سنان تو بر که گزند افکند. تویی در همه بد به ایران پناه، ز تو برفرازند گردان کلاه. گزاینده کاری نو آمد به پیش، کز اندیشه آن دلم گشت ریش. نشستند گردان سراسر به هم، بخواندند آن نامه گژدهم. بدان گونه دیدند گردان نیو، که نزد تو آید گرانمایه گیو.
به نزد تو آرد مرین نامه را، بدانی بد و نیک این خامه را. چو نامه بخوانی به روز و به شب، مکن داستان را گشاده دو لب. اگر دسته داری به دستت، مبوی یکی تیز کن مغز و بنمای روی. مگر با سواران بسیار هوش، ز زابل برانی برآری خروش. بر آنسان که گژدهم از او یاد کرد، جز از تو نباشد ورا هم نبرد. چو نامه به مهر آمد اندر، بداد به گیو دلاور به کردار باد. به گیو آنگهی گفت بشتاب زود، عنان تکاور بباید بسود. نباید که چون نزد رستم شوی، به زابل بمانی و گر بغنوی. اگر شب رسی روز را بازگرد، بگویش که تنگ اندر آمد نبرد. وگرنه فراز است این مرد گرد، بداندیش را خوار نتوان شمرد. از او نامه بستد هم اندر شتاب، برفت و نجست هیچ آرام و خواب. شب و روز تازان چو باد دمان، نه پروای آب و نه اندوه نان. چو نزدیکی زابلستان رسید، خروش طلایه به دستان رسید. که آمد سواری ز ایران چو گرد، به زیر اندرش باره رهنورد. تهمتن پذیره شدش با سپاه، نهادند بر سر بزرگان کلاه. پیاده شدش گیو و گردان به هم، هر آن کس که بر زین بد از بیش و کم. از اسپ اندر آمد گو نامدار، از ایران بپرسید و از شهریار. ز ره سوی ایوان رستم شدند، زمانی ببودند و دم برزدند. بگفت آنچه بشنید نامه بداد، ز سهراب چندی سخن کرد یاد. ز نیک و ز بد آگهی داد نیز، همان هدیه ها را بدو داد و چیز. تهمتن چو بشنید و نامه بخواند، بخندید و زان کار خیره بماند. دوم باره اش آفرین کرد گیو، که ای پهلوان جهان گرد نیو. به تو باد افروخته تاج و تخت، که زیبنده تاجی ای نیک بخت. مرا شاه کاووس فرمود و گفت، که در زابلستان نباید خفت. اگر شب رسی روز را بازگرد، مبادا که تنگ اندر آید نبرد. کنون ای سرافراز با آبروی، به ایران بباید شدن پوی پوی. چنین گفت رستم کز این باک نیست، که آخر سرانجام جز خاک نیست. همی در نشینیم امروز شاد، ز کاووس و گردان نگیریم یاد. بباشیم یک روز و دم برزنیم، یکی بر لب خشک نم برزنیم. وزان پس بتازیم نزدیک شاه، به گردان ایران نماییم راه. مگر بخت رخشنده بیدار نیست، وگرنه چنین کار دشوار نیست. چو دریا به موج اندر آید ز جای، ندارد دم آتش تیز پای. درفش مرا چون ببیند ز دور، دلش ماتم آرد به هنگام سور. چو ماند همه رستم زال را، خداوند شمشیر و گوپال را. همان نیز چون سام جنگی بود، دلیر و هشیوار و سنگی بود.
بدین تیزی اندر نیاید به جنگ. نباید گرفتن چون این کار تنگ. به زابلستان گر درنگ آوریم، زمین پیش کاووس تنگ آوریم. شود شاه ایران به ما خشمگین، ز ناپاک رایی در آید به کین. بدو گفت رستم میندیش از این، که با ما نشورد کس اندر زمین. بفرمود تا رخش را زین کنند، دم اندر دم نای رویین کنند. سواران زابل شنیدند نای، برفتند با ترک و جوشن ز جای. برآراست رستم سپاهی گران، زواره شدش بر سپه پهلوان. خشم گرفتن کاووس بر رستم. چو رستم بیامد به نزدیک شاه، پذیره شدندش به یک روزه راه. چو طوس و چو گودرز کشوادگان، پیاده شده پیش اسپش دوان. پیاده شد از اسب رستم همان، گرفتند پرسش به دل در میهان. گرازان به درگاه شاه آمدند، گشاده دل و نیک خواه آمدند. چو رفتند و بردند پیشش نماز، برآشفت و پاسخ نداد ایچ باز. شده تند کاووس چین در جبین، شده راست مانند شیر ارین. یکی بانگ برزد به گیو از نخست، پس آنگاه شرم از دو دیده بشوست. که رستم کی باشد که فرمان من، کند پست و پیچد ز پیمان من. اگر تیغ بودی کنون پیش من، سرش کندمی چون ترنجی ز تن. بگیرش ببر زنده بردار کن، وزو نیز مگشای با ما سخن. ز گفتار او گیو را دل بخست، که بردی بر رستم بدین گونه دست. برآشفت با گیو و با پیلتن، بدو خیره مانده همه انجمن. بفرمود پس طوس را شهریار، که رو هر دو را زنده بر کن بدار. خود از جای برخاست کاووس کی، برافروخت بر سان آتش زنی. بشد طوس و دستی تهمتن گرفت، بدو مانده پرخاش جویان شگفت. که از پیش کاووس بیرون برد، مگر اندران تیزی افسون برد. تهمتن برآشفت با شهریار، که چندین مدار آتش اندر کنار. همه کارت از یکدیگر بدتر است، تو را شهریاری نه اندر خور است. تو آن ترک را زنده بردار کن، برآشوب و بدخواه را خوار کن. همه روم و سکسار و مازندران، چو مصر و چو چین و چو هاماوران. همه بنده در پیش رخشی منند، جگر خسته تیغ و تخشی منند. تو اندر جهان خود ز من زنده ای، به کینه چرا دل پراکنده ای. بزد تند یک دست بر دست طوس، تو گفتی ز پیل ژیان یافت کوس. ز بالا نگون آمدن در بسر، برو کرد رستم به تندی گذر. برون شد به خشم اندر آمد برخش، منم گفت شیر افژنی تاج بخش. چو خشم آورم شاه کاووس کیست، چرا دست یازد به من طوس کیست. مرا زور و فیروزی از داور است، نه از پادشاه و نه از لشکر است.
زمین بنده و رخش گاه من است، نگین گرز و مغفر کلاه من است. سری نیزه و گرز یار منند، دو بازو و دل شهریار منند. شبی تیره از تیغ رخشان کنم، به آوردگه بر سرافشان کنم. چه آزاردم او نه من بنده‌ام، یکی بنده آفریننده‌ام. دلیران به شاهی مرا خواستند، همان گاه و افسر بیاراستند. سوی تخت شاهی نکردم نگاه، نگه داشتم رسم و آیین و راه. اگر من پذیرفتم تاج و تخت، نبودی تو را این بزرگی و بخت. همه هرچی گفتی سزای من است، ز تو نیکویی ها به جای من است. نشاندم بدین تخت من کیقباد، چی کاووس دانم چی خشمش چی باد. وگر کیقبادم ز البرز کوه، بزاری فتاده میانی گروه. نیاوردمی من به ایران زمین، نبستی کمربند و شمشیری کین. تو را این بزرگی نبودی و کام، که گوی سخنها به دستان سام. به ایرانیان گفت سهراب گرد، بیاید نماند بزرگ و نخورد. شما هر یکی چاره جان کنید، خرد را بدین کار درمان کنید. به ایران نبینید زین پس مرا، شما را زمین پری کرگس مرا. بزد اسب و از پیش ایشان برفت، همی پست بر تنش گفتی بکفت. غمین شد دلی نامداران همه، که رستم شبان بود و ایشان رمه. به گودرز گفتند که این کاری توست، شکسته به دستی تو گردد درست. سپهبد چو از تو سخن بشنود، به گفتاری تو بیگمان بگرود. به نزدیک آن شاه دیوانه شو، و زین در سخن یاد کن نو و نو. سخنهای چرب و دراز آوری، مگر بخت گون بوده باز آوری. همان گه نشستند با یکدیگر، سراسر بزرگانی پرخاش خر. چو گیو و چو گودرز و بهرام شیر، چو روحام و گرگین سواری دلیر. همه آن بدین این بدان گفت شاه، ندارد دلی نامداران نگاه. چو رستم که هست او جهان پهلوان، ببخشید کاووسی کی را روان. برنج و به سختیش فریاد رس، نبوده است هرگز جزو هیچ کس. چو بستند دیوانی مازندران، همان شاه و هم ما به بندیگران. زی بهرش چی رنج و چی سختی کشید، جگرگاهی دیوی دیژم بردرید. به شادیش بر تخت شاهی نشاند، بر او آفرینی بزرگان بخواند. دیگر ره چو او را به هاماوران، ببستند پایش به بندیگران. زی بهرش چنان شهریاران بکشت، به هاماوران هیچ ننمود پشت. بیاورد او را سوی تخت باز، به شاهی همی برد پیشش نماز. چو پاداش او باشد آویختن، نبینیم جز روی بگریختن. ولیکن کنون است هنگامی کار، که تنگ اندر آمد چنین روزگار. سپهدار گودرز کشواد رفت، به نزدیک خسرو خرامید تفت. به کاووسی کی گفت رستم چی کرد، کز ایران برآوردی امروز گرد. فراموش کردی ز هاماوران، وزان کار دیوانی مازندران. که گویی ورا زنده بردار کن، ز شاهان نباید گزافه سخن. چو او رفت و آمد سپاهی بزرگ، ابا پهلوانی به کرداری گرگ. کی داری که با او به دشتی نبرد، شود برفشاند بر او تیره گرد. یلانی تو را سر به سر گژدهم، شنیدست و دیدست از بیش و کم. همی گوید آن روز هرگز مباد، که با او سواری کند رزم یاد.
کسی را که جنگی چو رستم بود، بیازارد او را خرد کم بود. چو بشنید گفتار گودرز شاه، بدانست کو دارد آیین او را. پشیمان شد از هرچه آن گفته بود، و بیهودگی مغزش آشفته بود. به گودرز گفت این سخن در خور است، لبی پیر با پند نیکوتر است. خرد باید اندر سری شهریار، که تیزی و تندی نیاید بکار. شما را بباید بری او شدن، به خوبی بسی داستان ها زدن. سرش کردن از تیزی منتهی، نمودن بر او روزگاری بهی. بیاور تو او را به نزدیکی من، که روشن شود جان تاریکی من. چو گودرز برخاست از پیش اوی، پسی پهلوان تیز بنهاد روی. برفتند با او سرانی سپاه، پسی رستم اندر گرفتند راه. چو دیدند بر ره گوی پیلتن، همه نامداران شدند انجمن. ستایش گرفتند بر پهلوان، که جاوید باشی و روشن روان. جهان سر به سر زیر پای تو باد، همیشه سری تخت جای تو باد. تو دانی که کاووس را مغز نیست، به تیزی سخن گفتنش نغز نیست. بگوید همانگه پشیمان شود، به خوبی زی سر باز پیمان شود. تهمتن گر آزرده گردد ز شاه، مر ایرانیان را نباشد گناه. که بگذارد این شهر ایران همه، کند روی فرخنده پنهان همه. هموز این سخنها پشیمان شده است، ز تندی بخواید همه پشت دست. تهمتن چنین پاسخ آورد باز، که هستم ز کاووس کی بی نیاز. مرا تخت زین باشد و تاج ترک، قبا جوشن و دل نهاده به مرگ. چی کاووس پیشم چی یک مشتی خاک، چرا دارم از خشم او ترس باک. سزایم بدین گفتنی ناسزا، که گوید به تندی مرا پادشاه. که او را زیبند آوریدم برون، سوی تاج و تختش بودم رهنمون. گهی رزم دیوانی مازندران، گهی جنگ با شاهی هاماوران. زیبند و زی سختی رهانیدمش، چو در دست دشمن چنان دیدمش. سرم گشت سیر و دلم کرد بس، جز از پاک یزدان نترسم ز کس. ز گفتار چون سیر شد تهمتن، چنین گفت گودرز با پیلتن. که شاه و دلیران گردن کشان، به دیگر سخنها برندی گمان. که از این ترک ترسنده شد سرفراز، همی گوید این گونه هر کس براز. که از آن سان که گژدهم داد آگهی، همه بوم و برگردد از ما تهی. که چون رستم از وی بترسد به جنگ، مرا و ترا نیست جایی درنگ. ز آشفتنی شاه و پیکاری اوی، بدیدم به درگاه بر گفت و گوی. ز سهراب یل رفت یک سر سخن، چنین پشت بر شاه ایران مکن. چنین برشده نامت اندر جهان، بدین بازگشتن مگردان نهان. و دیگر که تنگ اندر آمد سپاه، مکن تیره بر خیره این تاج و گاه. که ننگ است بر ما ز توران زمین، پسنده نباشد بری پاک دین. بر رستم بر این داستانها بخواند، تهمتن چو بشنید خیره بماند. بدو گفت اگر بیم دارد دلم، نخواهم به تن جان از او بگسلم. تو دانی که نگریزم از کارزار، ولیکن سبک داردم شهریار. چنین دید رستم از آن کاری اوی، که برگردد آید به درباری اوی. از آن ننگ برگشت و آمد براه، خرامان بشد پیش کاووس شاه. چو از دور شه دید بر پای خواست، بسی پوزش اندر گذشته بخواست.
که تندی مرا گوهر است و سریشت، چنان روست باید که از دام بکیشت. و از این ناسگالیده بدخواهی نو، دلم گشت باریک چون ماه نو. بدین چاره جستن تو را خواستم، چو دیر آمدی تندی آراستم. چو آزرده گشتی توی پیلتن، پشیمان شدم خاکم اندر دهن. بدو گفت رستم که کیهان تو راست، همه کهترانی مفرمان تو راست. همان بر دری تو یکی کهترم، وگر کهتری را خود اندر خورم. کنون آمدم تا چه فرمان دهی، تو شاهی جهانداری و من رهی. چنین گفت کاووس که پهلوان، تو را باد پیوسته روشن روان. چنین بهتر آید که امروز بزم، بسازیم و فردا گزینیم رزم. بیاراست رامشگهی شاهوار، شد ایوان به کردار باغی بهار. گران مایگان را همی خواندند، بدان خرمی گوهر افشاندند. از آواز ابریشم و بانگینای، سمن چهرگان پیش خسرو به پای. همی باده خوردند تا نیم شب، به یادی بزرگان گشاده دو لب. بخوردند می تا جهان تیره گشت، دلی نامداران ز می خیره گشت. همه مست بودند و گشتند باز، بپیموده گردان شبی دیریاز. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.